شما صبح آخرین مورد آخر روز پیدا کنید یا کارت تی ای یا علاوه با معمول زود واردات نه خواستم یاد همون روز آخرین مورد دیگه دارم اومد حساب کنم اومد بگم ما هیچ کاری نشد هیچ چه صفته همش تقصیری شانه همه تقصیر او بچی چه صفته او بچی لیمانه یه پا میتونی و پا برسه سنی تا برابرم چه صفت نوره یامونه بودی خواب بگید چه مثلا با حرفه مثلا من تعدیدی کلیپه چی کلمه زنه میرم نه عزیزم هیچ کاری نشد چه بخواه زنه من هیچی برم ای تو تیه چی بود؟ چی بیته؟ چه خبرته؟ بود دمونه برو چی؟ دمونه برو چی بخواه چه صفت؟ تقصیر کنم تقصیر باید تبارم نمبر رد دینا نمبر رد دینا صفت تقصیر بر میتونی از ساندی بشین تقصیر کنم اولی آشقا تقصیر رو بچینه چیشا قدی بچین بیا خونه شا کسی چه پرشنری با تو بونه بچیده بذار بدن مال منه تو باید چی اونه نشون به تو چی اونه نشون به تو مشکلات خدیزه مشکلی مانی یا مشکل اصلا مشکلی آنی بعد وقتی اونه با تو میدادم نه زی ولی ریخته دیگه چه خدا سمیرا قشنگی که مشکلم خرده الان تو تقصیر شما پام در پام در روانی مثلا ایشان سو بچی ریمونش من ایشان باشه این چیم خود تو شب ریم دفترش تو سب بچی بیایی رو بعد شب بچی با حرفی فکر کنی مثلا مظلمه حرفش رو میره تعدیلی کنه به کاری نه چون بخواد زال ما فرد فرش خدا هر کار نکردی خب الان یه هونه خمه اختیار هونه خمه اون مال خمه دوست دارم اصلا همه سیارم نیست غلط چردیست چه سافر اما از زینتم ما بعد گفتم تیلیت نسبتی با همه نرو ایوان چطور نیست نسبتی با نارم من نمی‌زنم زلمی سند ازدواج کن سند ازدواج دیم واسه این دیم آزاد کردی قشنگ نه خیلی یه سری چی بخوام بچین آزاد کنم مثلا بعد حرفا رو از دوشم بچی درگاه ما عمران روی هفت بیچاره خیلی چی مستعمل چی خیلی بچی ده هاستیروش قطعا زنده ده که چه صافت زنده نه بشی چطور چی زنده ای برکته مردم نه شخص اصلا خوبه که بس اما چی بدن شخص نه اما چی بدن شخص نه چه صافت جن ماما چه صافت در همش تقصیر تنه روانیان اتمور قشنگ رفتی بجن امضا بچه سنیوبی چه صافت یه شب
دیگه چی چم دبوند ایشان خیلی چی بهش گیر بخرم چه صفتن روانیت آرزو کسی خیلی باور کن 7 روز همین دوباره پرونده یاس راغ رای صادر رو بیدیش بدی و چی باز شوخی نه بیت کاری انجام دارم برای رای تیدانه سر چه بید؟ چه؟ برای تیدانه سر داشتی چه چه بید؟ صفت خود صدت رو ریزی برای شکایت کنی سریا بود دانش فقط سیزنده خب خود نشد زنده آخر آقا صبح یه پرونده لیوم و سر پرونده هم قاضی شامون شما هم رای صادر یو یه خروشه چه صفت تقصیر تو بید مکا که این چه صفت خروشه که بذاری کار بیایی فیچه خود خیلی کنی تا چه خیلی نوزه میهونه زفت چه چه صفت جیب یا بکشه به چه صفت تقصیر تو نمشه بشه کی بس اصلا بخدا دیگه من خیلی گرفتم بچه اخی جلو رونی بچه خیلی بچه خیلی من یه بابا میگم من نگفتم خودت کنم تو چی داری بزنی با ایده بدهش که ساعت رو سراور گیرم برو به کارزنده تنباقه بهش بنایی چه صافت این هر رو به آرزومای زبست هر رو هم مشکلات حدیثه فقط یه بار بیا سراغمون اکنوپی به استادیوم کوبیده سال نردان در واقع من اما چی بکنه؟ چی داره بکنه؟ ها اما چی بکنه؟ چه صفت مکن بله چه صفت بار آخر دوستم به دست جمعی بار آخر الان چطور؟ الان من کار دارم بشی تو خب بشی خود چطور؟ سمای باید خدیزگی ها سمای باید خدیزگی من زینتم من زینتم مصطفی خدیزه کنی تو چی زینته؟ چون من خیلی همین چلم تو برده این چندمون بسه ده این های چندمون بسه ده قدر چه برده چی روانیه برد؟ هم نگی چی روانیه چی بشینیم استراحت کنیم روانی چیکار دیگه آمه هم منتظر بره با ما چی حرف بزنیم بگیم پرونده یا هست کنه برای که لغوش کنه ببر تو دونی این بچه 100 بار هم یا برای حرف تقریب میکنه به اصلا پرونده به هیچ جا میرسه لغوش کنه برای تقریبا زنده اندازه
نمیزنه برای چای نمیزنه چی؟ چک چیه؟ چیه؟ من گفتم با خانم صحبت کنید دادگاه. روز توان داشت کسی به داخل دادگاه. من چرا داخل دادگاه؟ سرفرمون از ما دادگاه گفتی که بیا مادرش چه دیت گفتم بیا برو ثابت که داخل دادگاه. سنومی. چی بیام؟ من چرا بیام دادگاه؟ ها یه چیزی زوری چرا بیام دادگاه؟ من باید توضیح بدم سیت چی بگید نیست زور میشه. آره واضحه اصلا لازم. بله. همه نام داخل. نه اصلا داخل دادگاه نمیام. آقا یه خبرش نور رویده گفت صادری بود. نور رویده بادیا. آقا موضوع رودا بادیا اصلا روش داخل دادگاه. ولی نه بعضی پرونده قبلی چه نیگو چی در مورد پرونده خواست به داخل دادگاه همون روزی بعد گفت 3 روز مهلت اعدامی است. پرونده نه رفتی داخل دادگاه. چیزی برام دادگاه یه چیزی خیلی زور میاد چرا برام میت کاری انجام نده هدیت قبل حرف تشویق تو زدم نه حرف تشویق نمیشه بزنی من گفتی که اون مدارش دیت اون ثابت کنی فهمیدی همون روزی ما مهلت ازش اینو به داخل دادگاه ولی که نه پای غلط تا چند تا اون بجا و میرو نه خیلی نمیشه تاریخ دادگاه میشه این تاریخ دادگاه این اصلا صد نمره داخل دادگاه برو تنو مری بری کلو میت کاری نشد چی بخبرم دادگاه کجا این حرف از دی مای حرف نوریش طبقه هیچ کار نشده این دارن خرجی مانی رن خب من الان از طرف دادگاه من رسید تو آخرین فهمیسی برم دادگاه چی برام دادگاه تو اساس چی میام دادگاه من چه دارم بیام دادگاه تو بیا بگو مدارک چیز دیت تو اشیدی مدارک تو دی فهمیسی با دین ثابت کی باز حرف باز کار ندارم گفت رفتم دادگاه ای وسیله که اون مدارکی که دست به کووردشون نه اونم زریمه که حقیقت ما امضا سونو چه صفتی بود تو میگم اون امضا اون نامری که برداشت کردی گوی باش امضا کنی کووردینه من نگفتم رفتم دادگاه نه من نمیتونم دادگاه چیزی آقا بگو سیاقا توضیح بده چی چه اصلا جناب خاصه یه روما هم میده بیرون سکو الان نشونه دام برگرد خب ببین این خانم اصلا داخل دادگاه اون روز نومد خب بخشیم آقا یه وقتی ازاری اومد احمد بهش گفت که بذار داخل دادگاه خوشم و پاکش به ایسان داخل دادگاه بعد یه برجه اوه ایرو دو احمد تو امضاش کن تا در عوضش بدم سند اعتراض بیارو اما احمد قبول نکرد داخل دادگاه اصلا نومه چی بیاد اصلا بخوام مدارک چه نگاه تو سر کنه اصلا دادگاه حرف چه مصطفى همش می‌ریزه همش قرص می‌ریزه بعد تو احمد به تو درود نخواستم کاری نشد که دادگاه من واسه چی رفتم برام الان از طرف دادگاه اومدم میخوام نامش اعلانشون میدم تو صبح آخرین مهلت آخرین روزه که به داخل دادگاه یا و پاس تی یا علاوه با مأمور به زور باری داخل دادگاه من اگر بخواستم بیام دادگاه همون روز اومد کاری نشد چی بخوام بیام دادگاه آخرین مهلت زیر دارم و اومد بعد ثابت کنم اومد بعد بگم کارمه چی بی ما هیچ کاری نکردم هیچ جا نیست چه بود نیست چه برده تصدیق شدی گفت نه چای داری من چای داری من چای داری من چای داری گفت سیچ نه رفتی دادگاه دیگه نخواد برام بچه من دیگه خودت سیچ نه رفت بدن خواهی چیه من نامری چه بودی باشه می نامری کلک چه نه سب کن من چند وقت من این تو وقت گفتم به دادگاه نامه ها من مورد 3 روزه بند نام بی سیسی نامه دلم نخواست نیام هر روز بیام به خاطر تعمیرات تو آخرین روز تو چی بفهمیسی آخرین صبح آخرین مورد آخرین روز به داخل دادگاه تمام همه اینو هیچ صبح بگیری آرزو هیچ کاری نچه بخواه بیام دادگاه نه هیچ کاری ندازی رو چه بخواه بیام جزئی دیده هیچ کاری نچه نه چی دیگه بیام من نچه بدازی رو هیچ کاری نچه من داخل دادگاه باید ثابت کنی فهمیسی یه حرفایی رو خرج می‌برد بسیمه ایت استرات نبر بالا دل میخوام استرات نبر واسه این صحبت دل میخوام نبر تو وانی های چت بکن اون نامت نگفتیم رفتم دادگاه با قاضی صحبت کردم اصلا هیچ که گوش حرف دادگاه اصلا دادگاه نمی‌اصلا چی اومد دادگاه اصلا پا داخل دادگاه نه آقا واسه دارم اصلا چیزی بیام دادگاه آقا من یه چیز زیرا من زور هیچ کاری نشد چی بخوام بیام چی به تو زیرشون چی به تو زیرشون بکن الان چه کاری نه برده کارتون نه چرا ببر بکن الان چی نپره الان چی نپره اختاق خود خدمت محکومه فهمیدی نپره اختاق خود
سکای دارا که اینا با بکشم من چی کردم جواب سوالی که فقط نه دیگه چه جا ساله ترجمه هیچ کاری نشد هیچ یاد نداشت چون خبر داد تاریخ بینی رو داخل دادگاه نومه خب دون آخه میگن نامه چون کاری نشد به هر حال تو مجرم اصلی این قضیه باید بره داخل دادگاه فهمیدی مجرم اصلی این قضیه تنی باید حتما بره داخل دادگاه خاطر به عرض فکری فهمیدی سیسه برام خاصیت برام باید بره من تو چه برام شبته بود تشن این تشن آسامه نتیجی الان همه دونه چی کار کنه همه بر علی شهادتی داشتی فهمی همه چیه نه همه چیه چی خبر میشه همه چیه جو حسم احمد خوش حس آقای اپراتور حسه همه ما دونیم چه تی کار کردی باید صحبت کنی دیگه تو باشه بیا داخل سکوت الان دادگاه حسم صبح میادان میبره رفتی دادگاه رفتی نه رفتی را و نفتی شب تا بوان داده این چپ چته کسی میدید ما تو مرز سنه چه صفحه نه مثلا چند روز صفحه هیچ بچه داری مونم ها واسه نگاه واسه کارت کنم ببین که بگو به کلیوی اصلا این وقت تو من ناره میگه ماموری رو وظیفه من انجام میدم فهمیدی هر روز با این نامه بیان که به داخل دادگاه الان از چون مامور یارم تا یا فرصت ایزون خان آبرو تو کرد دست از دست گوره کو بردا بارش فرصت چه ایدی آخری صبح آخری مولدته صبح آخری مولدته صبح ما هیچ ثانیه کاری هم نکردن چه بخوام یا اصلا نبودن فهمیدی بیاد صبح آخری مولدش میوتید خیلی بیا برای سوی چی بگو که اصلا نه این جریان چی بیپره اصلا کوی مدرک رو برداشت و خونه چند تا نامه برداشت بگوش میاد دست من الان باید فقط این نامه امضا کنه ما بریم داخل دادگاه الان میخواد چند پیش اصلا گو نامه داخل دادگاه اصلا من رو باید یه نامه بیارن یه چیاران سی خانم چه وضعشه واقعا کومه داخل دادگاه اصلا نومم دارشان فریبیده دارشان گولی زنه آقای اپراتورش من نمیسی خمو شرطم به من گفت یا تو یا احمد یا خدیجه این برجه رو امضا بزنی که یعنی بیاین بگین من اینا رو مثلا داره که من ندزدیدمش مالایی نویسم که خانم آرزو داخل دادگاه و روزنامه داخل دادگاه بنویس هر چیزی که بر علیه ایتری فقط بنویس داخل دادگاه او روز داخل دادگاه میری نویسم کاری نشد چه بخوام بیام این خوش میاد که مالایی نویسم دیدم شو اول قاضی خوش صادری کنی که تو خود مدرسه بده بدی نیاز نیستی به داخل دادگاه یعنی چه و من اجا چیه یا خود فقط خواست خونه خرید بده احمد معلوم میگه اصلا داخل بجت پرونده نوشته داخل خود یعنی اصلا نامه داخل دادگاه اصلا تو سه خود بسیدید تمام ببر اگر صبح نه داخل دادگاه ده حکم صادره مدارای نوشتن که تو روز اندن نومی داخل دادگاه فهمیسی؟ چیزا عبدالله تو کاری نکردم الان هم خود سکو الان هم بازی خوی صادری کنه فهمیسی که تو مدارک رو ده بدهی ده نیازنیه به دادگاه ایگاه چیزا هر شب مونه همه برای احمد و خدیجه کاری کنه ما داریم قانونی کار انجام میدیم فهمیسی؟ الان اینه نوشته میشه عمدن نومی داخل دادگاه صبح آخرین فرصت رو دیگه داخل دادگاه شمول یه تایی کنی فهمیسی؟ ما هیچ زانیا پامه هیچ زانیا خدا کاری هم نچرا چه بخوام بیام سیکو خانم آرزو آقای احمد گوش میگیرم صدا خانم آرزو من دایری نویسم امروز ما میرو دمی ابلاغین دیریه ابلاغین هم نوشته مسید این نویسم سید چطور آخرین روز آخرین فرصت که به داخل دادگاه فهمیسی؟ یعنی چی؟ میری نویسم همه چیز یعنی یه چه فردا باید حتما بریم دادگاه یعنی همین میفهمی اگه ما بخواستم برم دادگاه همون روزی رفتم نه رفتی هم ما طوری نیست اگه میخوام نرو حالا به علیه تو رای صادر میشه اگر میری نویسم چون من امروز اینو حضور داشتم ولی اگر نه داخل دادگاه قاضی خوش صادری کنه که تو مدرک رو ده بدهی اینا یه سنه ما خبر رم دادگاه خد بگم هیچی نه باشو بگم نه ما هم با علی خمی پای سنه میره شارع فقط برای زوج تو میگی خیال چون من اهل دیگه بگیر آخر معارضون من الان نیستم که شهادت نتایی که امروز این حضور داشتم ابلاغ اندام بدم من همه چیز داخل هر چیزی آدم ای گوی چه خطا همه چیزی خطی بری دوزیا گوی چه خطا خود تو بعد چه بمونیم ها چه بمونیم ساعت نبر بالا
بعده هرچی هم هونه به هم هر چیگیر همه به علمنه مقصر شاید این همه دار سنت دار تقصی شاسی دیگه پرونده لقی بره ها چی تیرا تا میبره پرونده لختو عوضی آرزو تو وقتی میبینی من همه پرونده از بازنده این سیسی بازنده بالا شدی سیسی این کار دکنی همه کار غیر قانونیه بلا همیشه ثابت کن به بسه هم مال خسته شدی هم خطا نیست که نقصی غیر قانونی ازاده ها همه قانونی اگه غیر قانونی نیست بلا داخل دادگاه ثابت کن ثابت که چی تو شناسا چرا غیر قانونی ما کو چه دارم چجا بس یه رفتار کرد بس ده آقای همین ارزا که 30 ساعت هم کام انجام رو تو دقیقه امضا کنی ها خیلی مشاهده ها چه سایتی امضا کنی تو آقا فرد میخوای امضا کنی تو امضا کنی برو خانم آقای احمد بیرو خانم بیرو مرزا کنی نه امضا کن تو امضا این امضا کن هیچی نه امضا امضا کن باید کنی این امضا زیبون امضا کن کاش امضا زمین امضا فرد امضاش کن خیلی تعلیه امضا کنی نه باش امضا کنی بس سکو خوشی سکو میشه یه رفتار تا آخری حرف لیبرتیسون سکو امروز مومن رو اردن داخل دادگاه نام صبح آخرین فرصت آخرین مهلت خانم آرزو چی داخل دادگاه اگر هم نامه وزارت خط دادگاه آقای قاضی رئیس صادری کنسی چی تو مدرسه دیو دی آقا تماسی تو با کار باسی بود که برای مزیدی ولی بهتر تشه صبح داخل دادگاه اگر هم نامه مجبور تو با مامور بیان دست بر دست سگا می هیچ کاری نشده واسه بقیه حرف میزنم می هیچ کاری نشده مثلا بیا با قاضی بگو قاضی بیا حرف دروش بزنم یه حرف دیگه قاضی بده خواب بزنی آقا من شما کار خوشم کار انجام دادم خیلی خوشم الان فقط هر معدش استوری به علی استفاده کنید چون اون دادگاه را معدش علی چند برداشت کرد صبح آخرین موردی بالا مشکلی نه هم نوما ما کارش نمی خطوبی با مامور هر چی گفتی برداریم بریم الان زمین بسته بودی ها اگر هیچ ببره چای با من دینم لیست دوزی بانی رو بس ببره من تو باز چه صافی رو بده میشه تا بیا آمده است زمان که کنی من وای سینه رو وای آیا برای تو بفهمید چه نوش جونه دست در کاش ما حداقل اون برگه ها رو میدیدیم امضا می‌زدیم چی بود اینو خواست ما امضا بگیره میگه بیاد برام امضا بزنید من نخوندیم شو آقای افلاطون خوش که برجه در مورد اینه ما من چون پارش شد من پارش شدی کاش میخوندیمشون اول آقای افلاطون بفهمید حرف برگه تو چی بود حالا شو چه امضاشون نچردیم خیلی عجیبین بگم زرنگی بگم هر کاری استفاده کنی چه یه طوری بخواد دیگه ارزش هم زندان آزاد کنی ولی اما توی زنجی بزنم و چی خب و چی بابا خب ما اطلاع برام چه این دوار نرفته داخل دادگاه یا این پرونده بهش ربطی چه کار داره به وکیل ربطی نداره ببین چه اصلا ربطی به وکیل هم بچه ما پرونده خودمون چیکار دوباره چه نمیخواید اصلاحات رو سر
دوم مرز سن چه صفتی نگوید ها بشین بیا اگر روانی بخیر جرق کنی حرفی نمیزنی بشین زد قرار نه چه صفت اصلا ناز اصلا اون برام نمی روانی سج آرزو سکن یه سوالی بعد دارم درست بکنه فقط راست شد سوالم زیاد چیزی مهم نیست او برجلن دو پاره بودیم نفرتونه فقط ایخوامنم او برجت سی نوشتی در مورد تکلت خسی تکنی چرا خواستم سکنم چه صفت چفته و برقب دستی من چه دارم رقب آرزو سکن و باید این جواب به من بدی تا هم بس این و این جواب نرسید سکن سکن من نمتی گمته جواب نبره من او برجت نوشتی ما او برجت نوشتی بعدی خیلی بخونشون نت نوشتم چه صفت خود دیگه بخونشون نت نوشتی بعد چه درد منم هیچ سوال جواب مکن چه صفت ما دیگه پس سی همین برجل پاره شدی اردونست آشغالیه اردونست بهم سوالی پرسید فقط این خامنم منش نوشتی بیزه فقط خامنم چه نوشتی همون گفتم منش نوشتم بده حرف بزن منش نوشتی بیزه نورم منش نوشتم آرزو سکون بس کن من دارم برد دستم آرزو سکون من نبتی گمزه سکون برقب هیگه من بتون نوشتم من یادم یاد نوشتم نیسته خدا دیرنش را خیلی بخون شو بری داخل چه نوشتم چه صفت هیچ من یاد زیرا بگی چه نوشتی ها جواب من نسونم دست سر میارم بگی منم داخلی برجست نوشتی چه نوشتم بین دلت کتا چی خواهم کتا چی خواهم هیگه چه نوشتی هیگه چه نوشتی هیگه چه نوشتی من که تو برده برده خود تقصیر خشه هیگه داخلی برجست نوشتی خواهم رو چه نوشتم بیا چه نوشتم الان مشکل تو چای دو تقصیر چه یا اینا تمام برجه نمت تمام تا برجه نصران یا و چی گم برجلی کوبری هست برجلی کوبری کلو او برجلی چقدر امضا نو قاعد حتی سکم هر خطایی زنی من آرزو سکون تو باهاش بگوی او برجست نوشتی بی سگا از صبحم تا آخر ایتونه میگم چی نه اصلا چی برجه داری مثلا چه صبح خیلی بخوری نه نوبتی داره نسی کار ولش کن راست میگه اصلا ولش کن اگه نری خودش ببین فردا صبح میاد دادگاه بابا سرباز بری کاری نشم چه بخوام برم دادگاه این بیری نشم من الان چه برم دادگاه اگه خواستم برم دادگاه همون روزی راه نیواستم تا الان برم چه صافتر دادگاه چیکینی میرم روز تپسی یا بچه میخونه ایمان یا سرباز یا بازرسه نونسه چه خروز تپسی میخونه ایمان چه از میدیم آقاش از زنده ایمونه که روانیان مثلا الان باید تردید کنم با حرفش به چیکینی میرم دادگاه برامون مهم نیست چه بری یا نری دوست داشتی برو چپته باید که چی داره مثلا چه صافت میشه چون به یه قشی داخل برجل نوشته بود که مثلا تو منو به عنوان زنش بپذیری همه چی احتمال داره ممکنه اون باشه ممکنه بخواسته مثلا از ما رضایت بگیره واسه آزادی خواهرش شما که بعدی اصلا امضا چه نیستی بعدی نگیرن دیگه ما موضوع لا هستیم و یه چی بیان برداره با نیست کار اینا فقط یه خورده بیشتر آگاه موچه مثل چه نقشیه داره حالا این جناب از صبح من بردن حساب نبردن دوباره ایتنی شد باید زیجی داشت بود سی پرمان کرد ما خودمون دونیم امروز آخرش صبحانه جلوی بر کردم کسی نخواهش رو هی نامه دکتر نامه دیگه کنی پارش از سخت نظر میخواد راست میگه دیگه یه فرد نخواد بره دادگاه سرباز میاد میبرتش چه توضیح بده که چرا توی مثلا اون برگه ها اون شناسنامه و کارت ملی احمد پیش خارج بود تنها کسی توی این خونه میتونست کارو بکنه خود آرزوه بله خب من بهش گفتم چه موضوع اصلی خشه
خب باشه آقا احمد که داره هوا تاریک میشه. من میرم خونه فردا صبح میام اگه ببینم آرزو میره یا نه. اگه باشه تو منتظر کنی فقط از فقط نباید داره شما زیاد نکن بهش نگین چی بخواد بره بهش اصرار بکنید. من کاری باش ندارم دیگه. والا هر میل خوش میگه خاص بالا برای نیش هر کار بخوام نه برای خشیمون باشه. برای شما میگم سلامت آقای افراطی. راستی آقای افراطی از طرف من به مامانتون سلام برسونید و خواهرتون هم بگید خیلی ممنون ازشون. باشه. چه صافت ده تدهمونیم ها چه صافت برده روانی